خانم خدای خوب مهربان، من هم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت یک شما خوبان بیننده های خوب و دوست داشتنی ویژه برنامه سفره عید تلویزیون جهانی اسلام. امیدوار هستم در هر گوشه و کناری از کره زمین که هستید جور و صحتمند باشید و عید سعید قربان خدمت یک شما خوبان تبریک و تهنیت عرض می کنم. یقینا روزهای عید هست و بحث دید و بازدیدها، اما باز هم همون خوشی و صمیمیت ها هست. چه خوب هست که تلاش بکنیم از این فرصت استفاده بکنیم. ما هم آمدیم در منزل شخصیت صادق و خادم واقعی کشور، جناب استاد خواجه عبدالحق احمدی، استاد دانشگاه. همونطوری که با شخصیت این بزرگوار همه آشنایی داریم و می‌خوایم که صحبت بکنیم، پیام عیدی ایشان داشته باشیم. چه خوب هست که بریم یک سلام علیکم هم داشته باشیم. جناب استاد عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما. عید سعید قربان خدمت شما تبریک عرض می‌کنم و ان که خوب و خوش و صحتمند باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما. سلام بر شما. در خدمت شما همکارای عزیز و از این طریق خدمت همه هموطنای عزیز خود تبریک و تهنیت عرض میکنم. انشالله که شرایط رقمی باشه که هر روز مردم افغانستان مردم رنج دیده و متضررین افغانستان عید باشه انشالله. جناب استاد، بحث عید و خوشی و دید و بازدیدها هست. میخوایم که یک تعریفی از عید از جناب عالی داشته باشیم که تعریف شما از روزهای عید چیه؟ خب یک بحث جنبه شرعی عید در علمای بزرگوار ما همیشه تشریح کردن، اما از ابعاد اجتماعی از او عید یک فرصت هست برای تجدید ارتباطات نیک، برای صله رحم، برای اینکه از حال و احوال همدیگر خبر بشین، بیم شادی ها رو با هم تقسیم بکنیم و غم های همدیگر رو بکاهیم. و در او وقت هست که لذت عید ما احساس میکنیم. لذت عید همیشه به کالای لوکس پوشیدن، به سفره‌های رنگین و به فخر فروشی نیست، بلکه همون صفا و صمیمیت و اخلاص و دوستی و مودت را بین هم تقسیم کردن مزیت و کیفیت واقعی عید هست. بسیار عالی. اشاره خوبی کردین راجبی که باید خوشی ها رو تقسیم بکنیم. ما خوشحالی شما بیشتر در روزهای چه چیزی میتونه باشه و چقدر تلاش میکنین که یعنی خوشی ها رو تقسیم دیگران هم بکنیم، حتی کودکانی که در خانه هستند در محیط ما؟ خب چند جنبه داره. یکی که نسبت به مصروفیت های زیاده که حالا برای همه هموطنای ما پیدا شده، به خاطر نفقه، به خاطر تحصیل، به خاطر تعلیم و اموری که در زندگی پیش میبرن، فرصت دید و بازدید بسیار کم هست. خود عید باعث از این میشه که باز لحظه با هم بشینن، صحبت بکنن و امور رفاقت ها و دوستی ها صمیمیتر بسازن. اگرچه ما در حالت قرار داریم که متاسفانه کرونا بیداد میکنه و باید کمک از رفت آمد پرهیز بکنیم، اما در کلی خدمت شما گفتم در کنار از این ما در شهر زندگی میکنیم یا در کشور زندگی میکنیم که تعداد نیازمندها و فقرای ما بیش از حد هست و تمام افرادی که به نوعی دست از اینا به دهان از اینا میرسه باید انفاق بکنن، خیر بکنن و کوشش بکنن که گره از مشکلات هم نوع خود باز بکنن. و سوم موضوعی هست که به هر طریقی که ممکن هست فلسفه عید خوش بودن هست و شاد بودن. وقتی که خوشی ها و شادی ها تقسیم میکنیم دقیقاً میشه که تبسم بر لبان بسیار کسانی که از این تا این شاید لبخند به لب از اینا نباشه می نشانیم و خود از این یک عبادت محسوب میشه و یک ثواب محسوب میشه و اینکه ما مردم ماحول خود، دوستای ماحول خود برای لحظه لبخند شادی بر قلب و روح و روان و لبهای از اینا ایجاد میکنیم. ما فکر میکنیم که بزرگترین دستاورد هست. بسیار عالی، بسیار عالی. جناب استاد، بحث عید قربان و در عید قربان قرار داریم، بحث فلسفی قربانی، بعضی وقتها شاید بعضی از ما بی موضوع فکر بکنیم که با ذبح کردن یک گوسفند ما قربانی کردیم. میخوایم از دید شما هم بی موضوع نگاه بکنیم که چقدر باید به فلسفی ما قربانی بکنیم واقعیت. خب به هر صورت فلسفه تمام عبادات همین هست که با یک درک قلبی اول عبادت پروردگار متعال بکنین و بعد از باز احکام شریعت مقدس اسلام با شناخت کامل اجرا بکنین. یعنی یک چیزی که از روی عادت باشه من فکر میکنم که هیچ وقت نتیجه نداره، اما وقتی که از روی آگاهی بود و از سر تسلیم بود من فکر میکنم که اقناع قلب ما و قلب همه دوستار حاصل میکنه و رضایت پروردگار ما حاصل میکنه. در این هم باید بکوشیم آنچه که
درک بکنیم که واجبه و مکلفیت ما در روزهای عید خاصتا در قربانی چی هست و او را با عشق و علاقه و آگاهی تطبیق بکنیم، مسلماً که یک نتیجه بسیار خوب میده، هم در دنیای ما و هم در آخرت ما. بسیار عالی. بحث روزهای عید قربان با روزهای عید فطر چه چیزهای تفاوت بیشتر داره و شما در کدام عید شاید مصروفیت ها رو اگر بگیم موافق بیشتر این که یعنی روزهای خوشی بیشتر رو در او شما شاید مشاهده بکنین یا با شما باشه؟ خوشبختانه هر دو عید سبب خوشی ولو مقطعی برای مردم رنج دیده افغانستان میشه، عموما برای تمام مسلمین، اما چون مردم افغانستان رنج دیده هستند، جنگ زده هستند، با فقر بیشتر دست و پنجه نرم میکنن و ناخوشی ها و ناملایمات زندگی بیشتر تجربه کردن، هر دو عید فرصت هست که اندکی از غم ها و از مرارت ها و از مشقت ها دوری میکنن و احساس شادی میکنن. از دیدگاه خود بخوا هر دو عید نمیشه چندان فرق بین از او بگذارین، هر دو عید هست و هر دو شادی هست و هر دو یک هدیه پروردگار هست برای امت مسلمه، اما از لحاظ سلیقوی ممکنه یک تعداد عید رمضان رو بیشتر دوست داشته باشن و یک تعداد عید قربان رو. خب عید رمضان بعد از اینکه 30 روز یا یک ماه کامل مردم طاعت عبادت پروردگار رو میکنن، روزه ماه مبارک رمضان رو میگیرن و بعد از اینکه این سپری میشه دهن از اونا باز میشه، آزادی پیدا میکنن برای نوشیدن، برای خوردن. خب طبیعتا یک اشتیاق خاص داره. اما در عید قربان هم از این جایی که قربانی میشه و فامیل های مستحق هستن بر از اینا گوشت قربانی توزیع میشه و بالاخره چی میگن دیگه از اینا سر بار میشه، همین هم تقسیم خوبی ها و خوشی ها هست. به هر صورت فلسفه زیبا هست به نظر من، چه عید رمضان باشه چه عید قربان باشه، در کنار از اینکه طاعت عبادت پروردگار میشه و واجب‌هایی که داریم ادا میکنیم مثل نماز، مثل دید و بازدید، قربانی کردن، بعضی دوستا اما عید رمضان صدقه فطر میدن یا زکات تا قبل از عید پرداخت میکنن. خب به هر صورت یک جمع از خوبی ها در هر دو عید نهفته هست. تشکر از شما. جای کدام دوستی در این عید خالی هست که شما احساس کرده باشین یا خارج از کشور باشه یا در این عید نباشه نبوده کنار شما؟ متاسفانه که زیاد دوستا هستن که به رحمت حق پیوستن. رحمتشان کنه. زیاد کسایی که دوست داشتن، دوست میشه که پدرم دقیقاً بهترین دوست انسان. من خودم تجربه که دارم این عید جای پدر خود خالی میبینم و واقعا هیچ چیزی جای از او پر نمیکنه. به همون شکل متاسفانه کرونا زیاد دوستای ما و شما از ما و شما رفتن و جای از اونها خالی هست و یک تعداد دوستان مسلماً که اگر سفر کردن بله ما هم داریم جای دوستای هست خالی هست. خداوند رحمتشان کنه حسین قبلگاه جناب عالی رو و یقینا بهترین دوست پدر میتونه باشه که اشاره کردیم. جناب احمدی صاحب عزیز تشکر از اینکه وقت خود در خدمت ما و بیننده های عزیز گذاشتین. کمره ویژه برنامه سفره عید تلویزیون جهانی اصلاح در خدمت شما هست و اینکه محدودیت های کرونا هست و مسئولیت های شما شاید داشته باشیم چه در داخل هرات و خارج از کشور. عزیزایی که هستند پیام خود اگر داشته باشین کمره در خدمت شما هست. من مجددا عید سعید و اضحار خدمت همه هموطنان عزیز خود تبریک و تهنیت عرض میکنم. همه از بارگاه رب العزت متعال استدعا میکنیم، معجزانه استدعا میکنیم که خداوند با برکت این ایام صلح و امنیت سرتاسری و پایدار بر مردم مظلوم افغانستان ارزانی بفرماید. در پهلوی از او انشالله ما ببینیم که اخوت، برادری، اتفاق نظر، انکشاف، یک اقتصاد خوب و روزهای خوش شاهد باشیم برای تمام یک هموطنان عزیز خود. خداوند دور داشته باشه همه مصیبت ها، همه بلایایی که فعلا ما شاهد از او هستیم، خاصتا مریضی کرونا. و یک خواهش دیگه هم دارم از همه هموطنان عزیز خود که بیماری کرونا جدی بگیرن، همو معاهداتی که صحت عامه اعلام میکنه و طبابت اعلام میکنه رعایت بکنن و اگر واکسین بکنن خب بهترین کار هست. من خودم رفتم واکسین کردم و هیچ اثرات سوئی نداشت. انشالله که با گرفتن یک دوز واکسین سلامت خود، اعضای فامیل خود و اعضای جامعه خود انشالله
به لطف پروردگار بیشتر تضمین. ان شاء الله. جناب استاد احمدی، جهان سپاس هستی که وقت خود در خدمت ما گذاشتید. تشکر از شما که لطف کردید. سلامت باشید. تشکری میکنم از شما خوبان و بیننده های عزیز. صحبتی بود با شخصیت دوست داشتنی جناب استاد احمدی عزیز که پیام های بسیار خوب داشتن، صحبت هایی داشتن و یقینا همه ما تلاش بکنیم که روزهای عید به خوبی و خوشی سپری بکنیم. وقفه داریم و بعد از وقفه برمیگردیم با شما هستیم.